تو این ویدیو میخوایم درباره کمبود با شما صحبت کنیم و اینکه چرا فقر آدم‌ها رو احمق میکنه. منبع ما کتاب کمبود نوشته آقای سنتیل مولایناتان و الدار سفیر که تو ایران آقای حسین علیجانی و میر ابوطالبی این کتاب رو ترجمه کردن. داستان برمیگرده به آخرای جنگ جهانی دوم، زمانی که آمریکایی‌ها میخواستن ببینن قحطی و گرسنگی چه تأثیری رو آدمو میذاره. اونا یه آزمایشی طراحی میکنن، 30 نفر رو به مدت 2 ماه دچار قحطی و کمبود مواد غذایی میکنن. خب از نظر فیزیکی مشخص بوده که چربی‌ها و عضلات بدن این افراد تحلیل میره، ولی کمبود فقط رو فیزیک بدن این افراد تاثیر نذاشته بود، بلکه رو فکر این افراد هم تاثیر گذاشته بود. دیگه اونا علاقه‌ای به حل مسائل علمی و اخبار روز نداشتن و فقط به غذا فکر میکردن. اونا تو مجلات دنبال عکسای غذا میگشتن، حتی تو فیلم ها سکانس هایی که مربوط به غذا خوردن بود براشون جذاب بود. حتی آرزوهای این افراد هم تغییر کرده بود. اونا میخواستن بعد از اتمام دوره آزمایش رستوران یا قنادی بزنن. در واقع میشه گفتش که کمبود و قحطی تمام فکر و پهنای باند ذهنی این افراد رو درگیر خودش کرده بود. بعدها دانشمندان آزمایش‌های بیشتری روی افراد و افراد دیگه انجام دادن. اونا یک کلمه رو مانیتور به مدت 300 میلی ثانیه نمایش میدادن و از افراد میخواستن که تشخیص بدن یا حدس بزنن که این کلمه چی بوده. خب جالب اینجا بود که افرادی که دچار قحطی و گرسنگی بودن کلماتی که مربوط به غذا بود و خیلی بهتر از افراد عادی تشخیص میدادن. نتایج این دوتا آزمایش باعث شد نویسنده‌های این کتاب آقای سنتیل مولایناتان و الدار سفیر تحقیق گسترده‌ای درباره کمبود انجام بدن. اونا آزمایش‌های مختلفی رو طراحی کردن و کمبود رو از جنبه‌های مختلفی بررسی کردن. توی یه آزمایشی که اونا درست کرده بودن از تعدادی از دانشجوها خواستن که در مقابل یافتن غلط‌های نگارشی تو مقالات پول دریافت کنن و هر چقدر خب طبیعتاً غلط بیشتری پیدا می‌کردن پول بیشتری هم دریافت می‌کردن. اونا افراد رو به 2 دسته تقسیم کردن. دسته اول رو دچار کمبود زمان و فقر زمانی کردن، یعنی به اونا بیشتر از یه هفته فرصت ندادن، و دسته دوم رو که از نظر زمانی ثروتمند کردن و بهشون 3 هفته وقت. دسته اول با اینکه زمان کمتری داشتن عملکرد به مراتب بهتری از دسته دوم داشتن. اونا تو مدت کمتر غلط نگارشی بیشتری پیدا کردن و راندمان خیلی بهتری داشتن، طبعا هم پول بیشتری در آوردن. کمبود زمان باعث شده بود که این افراد بیشتر رو کارشون تمرکز کنن و خب چون تمرکز بالاتری رو کار داشتن تونسته بودن غلطای بیشتری رو پیدا کنن و عملکرد بهتری داشته باشن. تو آزمایش دیگه اومدن یه بازی مثل انگری برد رو طراحی کردن. اونجا هم افراد با توجه به امتیازی که تو بازی به دست می آوردن پول دریافت می‌کردن. افراد رو به 2 دسته تقسیم کردن. افراد ثروتمند از نظر تعداد پرتاب، یعنی تعداد پرتاب بیشتری بهشون دادن، و افراد فقیر تعداد پرتاب کمتری داشتن. خب مسلما اونایی که تعداد پرتاب بیشتری داشتن امتیاز بیشتری به دست می آوردن و پول بیشتری هم دریافت می کردن. ولی نکته‌ای که این وسط وجود داشت راندمان افراد فقیر، یعنی اونایی که تعداد پرتاب کمتری داشتن، بالاتر بود و یعنی کمبود تعداد پرتاب باعث شده بود افراد با دقت بیشتری پرتاب کنن. و اینجای کار دیدیم که کمبود باعث شده بود که تمرکز افراد بالا بره و خب چون تمرکزشون بالاتر بود تونسته بودن کارا رو با راندمان بهتری انجام بدن. ولی خب مشکل کمبود کجاست؟
مشکلی که کمبود برای ما به وجود میاره اینه که وقتی تمرکز ذهنی ما روی موضوعی بالا میره، در واقع ذهن ما وارد تونلی میشه و در اصطلاح تونل بین میشه. یعنی هیچ چیزی خارج از تونل رو نمیتونه توجه کنه، یعنی مسائل و مشکلات رو نمیتونه از جنبه‌های مختلفی بررسی کنه و تجزیه تحلیل کنه. مثلا دانشجویی که دچار مشکل مالیه نمیتونه رو آزمونش تمرکز کنه، چون ذهنش وارد یک تونلی شده که فقط مشکل مالیش رو میتونه ببینه. نویسنده‌های کتاب آزمایشی رو طراحی میکنن که توی مرکز خرید از افراد تست هوش میگیرن. اونا افراد رو به دو دسته تقسیم میکنن، یعنی دو سناریو برای این افراد بیان میکنن. تو سناریو اول بهشون میگن که فرض کنید که ماشین شما خراب شده و شما باید $150 برای تعمیر اون ماشین هزینه کنید. تو سناریوی دوم به افراد میگن که ماشین شما خراب شده ولی شما باید $1500 هزینه کنید. بعد از بیان این سناریو برای افراد از اونا تست هوش میگرفتن. تو سناریوی اول هیچ فرقی بین افراد فقیر و ثروتمند نبود، یعنی تقریبا سطح هوشی برابری با هم داشتن. ولی تو سناریوی دوم که $1500 باید هزینه تعمیر ماشین میدادن، این $1500 ذهن افراد فقیر رو درگیر کرد، یعنی فقط فرضش ذهن اونا رو درگیر کرد و اونا تقریبا 10 واحد IQ امتیاز کمتری از افراد ثروتمند به دست آوردن. 10 واحد IQ اختلاف خیلی بالاییه. در واقع میشه گفتش که 10 واحد IQ میتونه یه فرد نابغه رو به یه فرد معمولی یا یه فرد معمولی رو به یه کودن تبدیل کنه. مثل این میمونه که شما 24 ساعت نخوابید، عملکرد مغزی شما به شدت کاهش پیدا میکنه. اینجا کار دیدیم که هوش افراد فقیر نسبت به افراد ثروتمند به خاطر اینکه درگیری‌های ذهنی بیشتری افراد فقیر دارن کمتر بوده. کمبود فقط هوش افراد رو تحت تاثیر قرار نمیده، بلکه خود کنترلی اونا تحت تاثیر قرار میده. تو آزمایشی که نویسنده‌های کتاب طراحی کردن، تو مانیتور 2 تا تصویر به کاربران نشون میدادن، تصویر گل و قلب. این تصاویر یا در سمت راست ظاهر می شدن یا در سمت چپ و از کاربران داوطلبین خواستن که اگر تصویر قلب در سمت راست ظاهر شدن اونا کلید سمت راست رو بزنن و اگر در سمت چپ ظاهر شدش اونا کلید سمت چپ رو بزنن. ولی در مورد گل معکوس این بود، اگر گل در سمت راست ظاهر شده بود کاربرا باید کلید سمت چپ رو میزدن و اگر در سمت چپ ظاهر شده بود کاربرا باید کلید سمت راست رو میزدن. خب مسلما قلب کاری نداشت و همه جواب درست میدادن، ولی وقتی که گل ظاهر میشد یک خود کنترلی باید فرد داشته باشی که بتونه جواب درست رو بده. مثل آزمایش قبل اومدن برای افراد سناریوهای مختلف مالی مثال قبل تعریف کردن. جالب اینه که خودکنترلی افراد ثروتمند هیچ تغییری نکرد، ولی خودکنترلی افراد فقیر از 80% به 60% کاهش پیدا کرد. مسلماً این آزمایش‌ها تو محیط آزمایشگاهی انجام شده و زندگی واقعی، یعنی دغدغه‌های مالی واقعی، تاثیر به مراتب بیشتری رو ذهن افراد خواهد گذاشت. نویسنده‌های کتاب برای اینکه ببینن تو زندگی واقعی مشکلات چه تاثیری رو ذهن افراد فقیر میذاره، به سراغ کشاورزای نیشکر تو هند رفتن. این کشاورزا درآمد سالانه داشتن، یعنی تو ماه‌های قبل از برداشت محصولشون به شدت فقیر بودن، ولی تو ماه‌های بعد از برداشت محصول و فروختنشون وضع مالی خوبی داشتن. اونا اومدن همین آزمون تست IQ و خودکنترلی رو از این کشاورزا قبل از برداشت محصول و بعد از برداشت محصول گرفتن. جالب اینه که 9 تا 13 واحد اختلاف وجود داشت تو IQ این افراد، یعنی افراد وقتی پول دریافت میکردن باهوشتر بودن
و عملکرد ذهنی بهتری داشتن. تو خود کنترلی هم دقیقا مشابه مثال قبل، افراد بعد از برداشت محصول نتایج بهتری به دست آوردن. یه تصور عامه وجود داره که بسته های بزرگ چیپس بیشتری دارن و به صرفه ترن. یعنی وقتی که شما 2 برابر یه بسته معمولی پول برای یه بسته بزرگ میدید، انتظار دارید که اون بسته بزرگتر چیپس بیشتر از 2 برابر داشته باشه. یکی از کارخونه‌های چیپ سازی تو آمریکا از همین تصور سوء استفاده کرد و تو بسته‌های بزرگتر مقدار چیپس کمتری ریخت. جالب اینه که تو محله‌های پولدار آمریکا هیچ کس تشخیص نداد که این بسته ها چیپس کمتری داره و بسته ها به همون میزان فروش میرن. ولی تو محله های فقیرنشین آمریکا کسی دیگه پول بابت این بسته ها پرداخت نمیکرد. میشه گفتش که افراد فقیر با دقت بیشتری خرید میکنن و شاید هم این جنبه به خاطر این باشه که اونا مجبورن با دقت خرید کنن. فرض کنید شما به مسافرت میخواید برید و یه چمدون کوچیک دارید. خب شما مسلماً لباساتون رو با دقت بیشتری میچینید و حتی بین بردن کتونی و کاپشنتون مجبور میشید که یک کدومو بذارید داخل چمدون، چون فضای کافی داخل چمدون وجود نداره. ولی وقتی چمدون شما بزرگ باشه، شما شاید هیچ انرژی برای چیندن وسایل نذارید و هر چیزی هم که نیاز داشته باشید داخل چمدون می‌ریزید. در واقع اتفاقی که تو خرید افراد هم میفته به همین صورته. افراد فقیر وقتی یک خریدی میکنن، مثلا یک کت چرمی میخرن، ذهنشون درگیر این میشه که پول این خرید رو باید از کجا تامین کنن. ولی افراد ثروتمند ذهنشون اصلا درگیر این مسائل نمیشه، چون اونا دوچار فراوانی هستن. تو آزمایشی از افرادی که از فروشگاه می اومدن بیرون خواستن که قیمت یکی از اقلامی که خریده بودن رو بیان کنن. افراد ثروتمند معمولا حتی میزان خریدی که کرده بودن، سرجم خریدهاشون هم به یاد نمی آوردن. ولی افراد فقیر ریز خریدها و قیمتها رو به درستی بیان می‌کردن. در واقع افراد فقیر خود کنترلی خیلی زیاد و انرژی زیادی رو صرف این میکنن که خرید بهینه‌ای داشته باشن و این انرژی زیادی که موقع خرید صرف میکنن باعث میشه که خسته بشه ذهن. دانشمندا خود کنترلی رو به یه عضله تشبیه میکنن که وقتی شما بیش از حد ازش کار میکشی، این عضله خسته میشه و دیگه کار نمیکنه، به اصطلاح آف میشه. تو افراد فقیرم دقیقاً ذهنشون به همین صورت عمل میکنه. اونا چون انرژی زیادی بر خود کنترلی و نخریدن چیزایی ریز به خرج میدن، بعد از مدتی خسته میشه ذهن و خود کنترلی خودشون رو از دست میدن و دست به خریدهای احمقانه میزنن. یعنی اونا ریز هی خودشون کنترل میکنن، بعد با یه حراج یا یه کتی که خیلی آرزوی داشتنشو داشتن مواجه میشن و اختیارشون از دست میدن و تمام پسنداز یا اون پولی که جمع کرده بودن رو خرج میکنن. تو هند بازارهایی وجود داره که افراد دستفروش تو این بازارها بساط پهن میکنن. هر کی گوشه خیابون یه بساطی پهن میکنه و اجناسش رو به فروش میرسونه. این دستفروش ها معمولا سرمایه حدود 1000 روپیه دارن و فروش روزانه اونا 1100 روپیه است، یعنی روزانه 100 روپیه سود میکنن. این افراد چون سرمایه اولیه نداشتن مجبورن این 1000 روپیه رو با سود 5% روزانه برگردونن. یعنی از اون 100 روپیه‌ای که درآمد داشتن 50 روپیه‌اش رو به عنوان سود قرضی که گرفته بودن پرداخت کنن. نویسنده‌های کتاب به سراغ این فروشنده‌هایی رفتن و می‌خواستن ببینن آیا مشکل این افراد با آموزش برطرف میشه. اونا یه پیشنهاد به این افراد دادن. بهشون گفتن که اگه روزانه شما 5 روپیه جمع کنید و هر روز با این 5 روپیه جنس بخرید و روزانه 5 روپیه کمتر
قرض بگیرید، شما بعد از 2 ماه میتونید 1000 روپیه پسنداز داشته باشید و دیگه نیاز به گرفتن قرض نخواهید داشت. خب مسلما این افراد روزانه پول کمتری قرض میگرفتند و سود کمتری هم پرداخت میکردن و هر روز درآمدشون بیشتر از روز قبل میشه. این دستفروش رو شروع کردن، 3-4 روز این کار رو انجام دادن، ولی یک دفعه تمام پولی که پس انداز کرده بودن و برای خرج الکی صرف میکردن. در واقع فقر نمیذاشت اینا تسلط کاملی بر زندگیشون داشته باشن. نویسنده‌ای کتاب اومدن یه آزمایشی طراحی کردن. 100 نفر از این فروشنده ها رو تراکنش‌های مالیشون رو به مدت 1 سال زیر نظر گرفتن و گفتن خب این افراد نمیتونن پول پس انداز کنن و خودشون از شر فقر نجات بدن. ما بیایم این 1000 روپیه اولیه رو به اینا بدیم، یعنی از اول درآمد اینا رو 2 برابر کنیم، چون اونا دیگه خب وقتی سود ندن از اون 100 روپیه‌ای که به دست می آوردن همش برای خودشون میشد. از اول به اینا 1000 روپیه بدیم و اینا رو از فقر نجات بدیم و بعدش اینا بتونن اون 50 روپیه رو هر روز پس انداز کنن و وضع مالیشون هر روز بهتر از قبل بشه. به 100 نفر از این دستفروش‌ها 1000 روپیه دادن و تراکنش‌های مالیشون رو زیر نظر گرفتن. جالب اینه که تو چند ماه اول اوضاع خیلی عادی بود، یعنی افراد درآمد خیلی بیشتری به دست آوردن و پولشون رو پس انداز میکردن، ولی بعد از 3 ماه شروع شد خرجای بی‌رویه کردن و کم کم این افراد از اون سرمایه 1000 روپیه‌ای که داشتن هی خرج میکردن و تا جایی کار ادامه پیدا کرد که بعد از 1 سال نه تنها پولی پس انداز نکرده بودن، بلکه اون 1000 روپیه هم کامل از دست داده بودن و برگشته بودن به خونه اولشون. یعنی نیاز داشتن که 1000 روپیه قرض و وام بگیرن تا بتونن کاسبی کنن. برای اینکه میزان خودکنترلی افراد رو اندازه بگیرن آزمایشی طراحی میکنن. اونا از افرادی که رژیم گرفته بودن میخوان که یه کار کامپیوتری رو انجام بدن. افراد رو به 2 دسته تقسیم میکنن. برای دسته اول مواد خوراکی مثل چیپس و بادوم زمینی و اینا رو تو زاویه دید و دسترسشون قرار میدن، ولی برای دسته دوم خارج از دید و دورتر چیپس و بادوم زمینی اینا رو قرار میدن. دسته اول بلا استثنا رژیمشون رو میشکنن و شروع میکنن به خوردن مواد غذایی، ولی دسته دوم مقاومت بیشتری انجام میدن. در واقع وقتی ما فشار زیادی به مغزمون میاریم این باعث میشه که ذهن خسته بشه و بعد از مدتی چون خسته شده نتونه خودشو کنترل کنه. تو کتاب نویسنده راهکارهایی رو برای از بین بردن کمبود و فقر بیان میکنه. خب خیلی از این راهکارها تو ایران وجود نداره. مثلا نویسنده از پسنداز خودکار یا خودکار کردن فرآیندها صحبت میکنه. مثلا تو آمریکا حالا حساب‌هایی هستن که به طور اتوماتیک از حقوق افراد مبلغی رو کم میکنن ماهانه و به یه حسابی انتقال میدن و یه سود مرکبی هر ماه وارد اون حساب میشه و حالا بعد از یه مدت طولانی مبلغ قابل توجهی میشه و افراد حق برداشت از این حساب‌ها رو نخواهند داشت. خب مسلماً بعد از 10-15 سال این مبلغ خیلی قابل توجهی شده و میتونه فرد رو از اون کمبود و فقری که هست نجات بده. ولی خب تو ایران اصلا همچین حسابایی وجود نداره و بیمه‌های عمری هم که حتی وجود داره به نوعی یه نوع کلاهبرداریه، چون ایران یه تورم بالای 25% ماهانه داره و هر سودی کمتر از 25% باعث فقیرتر شدن اون فرد میشه. امیدوارم از این خلاصه کتاب لذت برده باشید. ببخشید که صدای من یه خورده گرفته. بدرود.